سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت 16 از شاهنامه فردوسی. خب رسیدیم به قسمت 16. اگر 15 قسمت قبلی از شاهنامه فردوسی رو مطالعه نکردید و تماشا نکردید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیمتون میکنم. حتما بهش سر بزنید. اینکه صرفاً به عنوان یک ایرانی شاهنامه رو تا حالا نخوندید یا محتوایی ازش تماشا نکردید بد نیست، فاجعه است. بنابراین حتما بهش سر بزنید. نه حالا از کانال ما شروع بکنید به شاهنامه خوانی. من برام عجیبه که بازدید ویدیوهایی که از شاهنامه فردوسی تقدیمتون میکنم تقریبا 1/5 مثنوی معنویه و این چیزی شبیه به فاجعه است، از اون جهت که شاهنامه فردوسی یک اثر ملی و تاریخی برای ماست و به نظر من بر هر ایرانی واجبه که مطالعهش بکنه. به طور خلاصه اگر قرار باشه خدمتون عرض بکنم اتفاقات 15 قسمت گذشته رو اگر سرآغاز رو کنار بگذاریم که فکر میکنم 10 قسمتش بود، پس از اون فردوسی سرودن بخش اصلی شاهنامه رو با پادشاهی کیومرث شروع میکنه و معتقده که پادشاهی او 30 سال به طول میانجامه و قاعدتاً پس از او باید این پرچم به دست پسرش سیامک میافتاد، اما سیامک به دست دیو کشته میشه و خب محروم میشه از اینکه به تخت پادشاهی برسه. بنابراین نوه کیومرث یعنی هوشنگ میرسه به تخت پادشاهی و به مدت 40 سال بر سریر و تخت پادشاهی تکیه میزنه که اتفاقات جذابی میفته براش. او آتش رو کشف میکنه، به واسطه کشف آتش آهن رو استخراج میکنه و بعد آهنگری رو تبدیل به یک پیشه و یک شغل میکنه و به وسیله اون ابزار میسازه و پس از 40 سال او هم از دنیا میره و حالا این پرچم میرسه به دست فرزند او یعنی طهمورث. در اوستا و متون پهلوی 3 نسل بین هوشنگ و طهمورث فاصله هست، اما گویا فردوسی به اسناد معتبرتری دسترسی پیدا کرده، از این جهت که نظر متون اوستایی و پهلوی رو کنار میگذاره و معتقده که طهمورث دقیقاً فرزند هوشنگ بوده و بخش پادشاهی طهمورث که عرض کردم 30 سال به طول انجامیده رو در 48 بیت سروده. 24 بیتش رو امروز با هم میخونیم و تحلیل میکنیم و 24 بیت بعدیش رو در اپیزود بعدی. بریم سراغش. توضیح میده براتون که پس از هوشنگ پسر باهوش او جاش رو میگیره. پسر بود مرو را یکی هوشمند، گرانمایه طهمورث دیوبند. بیامد به تخت پدر برنشست، کمر بر میان رسم او را ببست. همه موبدان را ز لشکر بخواند، به خوبی چه مایه سخنها براند. چون این گفت که امروز تخت و کلاه، مرا زیبد و تاج و گنج و سپاه. جهان از بدیها بشویم برای، پس آنگه درنگی کنم گرد پای. ز هر جای کوته کنم دست دیو، که من بود خواهم جهان را خدیو. هر آن چیز کاندر جهان سودمند، کنم آشکارا گشایم ز بند. پس از پشت میش و بره پشم و موی، برید و به رشتن نهادند روی. به کوشش ازو کرد پوشش به جای، به گستردنی بود همو رهنمای. ز پویندگان هرچه بود نیک رو، خورش کردشان سبزه و کاه و جو. رمنده ددان را همه بنگرید، سیه گوش و یوز از میان برگزید. به چاره بیاوردش از دشت و کوه، به بند آمدند آن که بود زان گروه. ز مرغان همان را که بود نیک ساز، چو باز و چو شاهین گردن فراز. بیاورد و با موختنشان گرفت، جهانی از او مانده اندر شگفت. چو این کرده شد ماکیان و خروس، کجا برخروشد گه زخم کوس. بیاورد و یک سر به مردم کشید، نهفته همه سودمندی گزید. بفرمودشان تا نوازند گرم، نخوانندشان جز به آوای نرم. چون این گفت کین را نیایش کنید، جهان آفرین را ستایش کنید. که او دادمان بر دده دستگاه، ستایش مرو را که بنمود راه. مرو را یکی پاک دستور بود، که رایش ز کردار بد دور بود. خونیده به هر جای شهرسپ نام، نزد جز به نیکی به هر جای گام.
همه روز بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار برپای شب. چنان بر دل هر کسی بود دوست، نماز شب و روزه آیین اوست. سر مایه بود اختر شاه را، در بند بود جان بدخواه را. بریم برگردیم تحلیلش میکنیم. خب بریم بپردازیم به تحلیل این ابیات. در بیت اول و دوم میگه پسر بود مرو را یکی هوشمند، گرانمایه طهمورث دیوبند. بیامد به تخت پدر برنشست، کمر بر میان رسم او را ببست. اول من این دیوبند رو رمزگشایی کنم که چی هست اصلا. در متون اوستایی و پهلوی طهمورث دو صفت داشت، یک دیوبند، دو زیناوند. در شاهنامه شما به دیوبند مستقیما برخورد میکنید، اما زیناوند رو مستقیما نه، در لفافه بهش میپردازه. دیوبند یعنی در بند کننده و اسیر کننده دیو، یعنی چیره شده بود و تسلط پیدا کرده بود بر دیوان، دیوها. زیناوند هم یعنی تماما مسلح. این که عرض میکنم مستقیم با دیوبند روبرو میشید، همینجا در بیت یک میگه طهمورث دیوبند. اما در بیت 27 و 28 که در اپیزود بعدی میخونیمش اشاره به این کرده، به سوارکاری مسلحانه در حقیقت طهمورث بر روی دیو اشاره کرده. او به دیوها تسلط پیدا میکنه، روی دیو مثل اسب زین میبنده و سوارش میشه، سوارکاری میکنه، گرداگرد گیتی 30 سال میچرخه، که این رو میشه تعبیر صفت زیناوندی هم کرد. راجع به لفظ دیو من یه توضیح خدمتتون بدم. ببینید دیو قبل از ظهور زرتشت، لفظ دیو به پروردگاران قدیم آریایی مشترک در حقیقت اجداد مردم ایران و هند گفته میشد. کماکان هم در مذاهب هندی، در برخی از مذاهبشون لفظ سانسکریتش هست، دیوا، یعنی پروردگار و خدا. اما پس از دین زرتشت این پروردگار مشترک قدیم در حقیقت ایرانیان و هندوها که کماکان مورد پرستش هندوها بودن، نزد ایرانیان که زرتشتی شده بودند، این پروردگاران لقب گمراه کننده و شیاطین رو گرفتن. به همین دلیل دیو در آیین مزدیسنا کلاً به مردم بدمنش هم اطلاق میشه. یعنی میگن کسی دیو صفته یعنی بدکردار و بدمنش هست. در بعضی افسانه ها حتی در شاهنامه بیان شده که سرزمین زندگی دیوها و این دیوان مازندران بوده، اما نه مازندران امروزی، جایی حدود شام و مصر و یمن قدیم میشده. حالا بهش برسیم، سر وقتش مفصل بهش خواهم پرداخت. و اگر هم خاطرتون باشه سیامک پسر کیومرث که پادشاه ابتدایی بود، سیامک به دست همین دیوها کشته شد، اما هوشنگ تونست این دیوها رو شکست بده. طهمورث هم در آینده که حالا راجع بهش صحبت میکنیم چیره میشه بر دیوها، و حتی جمشید هم بر دیوها چیره میشه که بهش میپردازیم. بنابراین دیوبند یعنی کسی که دیوها رو در بند و اسیر میکنه. داره میگه هوشنگ یه پسر دانا داشت، یه پسر باهوش داشت و نام اون پسر والا مقام طهمورث دیوبند بود، لقبش دیوبند بود. بیامد به تخت پدر برنشست. کمر بستن رو بارها من توضیح دادم، کنایه از عزم کردن برای انجام کاری، آماده شدن برای انجام کاری، آغاز کردن یک کاری. میگه طهمورث نشست جای پدرش روی تخت پادشاهی، آماده شد تا راه و رسم پدرش رو که همون سنت پادشاهی پدرش بود رو به کار ببنده و ادامه بده. همه موبدان را ز لشکر بخواند، به خوبی چه مایه سخنها براند. موبدان جمع موبد هست. موبد هم به پیشوای دینی میگفتن، هم به فرمان روا، یعنی صرفاً به پیشوای دینی گفته نمیشد، به هر دانا و بزرگی و فرمان روایی و فرماندهی میگفتن موبد اطلاق میشد. خواندن هم که یعنی دعوت کردن. این چه مایه به معنی خیلی زیاد و بسیار زیاد هست. همه موبدان را ز لشکر بخواند، یعنی همه فرماندهان، دانایان و بزرگان رو، چه موبدان دینی بودن چه فرماندهان سپاهیانش بودن، رو جمع کرد، فرا خوند. به خوبی چه مایه سخنها براند و براشون به نرمی و مهربانی و خوبی سخنان بسیار رو گفت.
چنین گفت که امروز تخت و کلاه مرا زیبد و تاج و گنج و سپاه. تخت و کلاه رو که همون عرض کردم مجازن یعنی سلطنت و فرمان روایی، زیبیدن و زیبنده بودن یعنی شایسته و سزاوار بودن. اینجا تاج رو اگر نماد پادشاهی بگیرید، گنج رو زر و سیم و گوهر یعنی دارایی، بنابراین تاج و گنج و سپاه میشه به ترتیب نماد قدرت سیاسی، قدرت مادی و قدرت نظامی که هر سش هم از ملزومات پادشاهی بوده قاعدتاً دیگه. طهمورث بهشون گفت، این سپاهیان رو که فراخوند و بهشون به نرمی و خوبی صحبت کرد، گفت امروز پادشاهی برازنده منه بعد از پدرم و تاج و گنج و سپاه هم همینطور شایسته منه. در بیت 5 و 6 فردوسی به شما نشون میده چقدر ماهرانه تصویر سازی میکرده. میگه جهان از بدیها بشویم به رای، پس آنگه درنگی کنم گرد پای. این درنگی کردن یعنی صبر کردن نه، با اون درنگ فرق میکنه. درنگی کردن یعنی مسلط شدن و حالت چیره شدن، استوارانه مسلط. و گرد پای هم یعنی با پای گرد نشستن، مربع نشستن، چارزانو نشستن، مدور و دایره‌ای هم معنی میده. ببینید اشاره به این میکنه که این چهارزانو نشستن مختص پادشاهان، سلاطین و بزرگان بوده و یک حالت مسلط و چیرگی رو نشون میداده. در عین حال یک حالت آرامش و صلح و آسودگی رو هم نشون میداده در تصویر. و در مقابلش اگر کسی اجازه جلوس پیدا میکرد جلوی پادشاه، موظف بود جلوی پادشاه دو زانو بشینه که دو زانو نشستن یک حالت استیصال و مستاصل بودن رو نشون میده. اما خود پادشاه با استواری کامل و با تسلط بر اوضاع و همچنین با آرامش چهار زانو میشست. میگه جهان از بدیها بشویم به رای، یعنی با تدبیر و اندیشه تباهی و بدکاری رو از صحنه جهان پاک میکنم، پس آنگه درنگی کنم گرد پای. یعنی پس از اون در آرامش و صلح همینطور با تسلط و چیرگی به عالم هستی و این 7 اقلیمی که دارم بهش فرمان روایی میکنم، چارزانو به تخت پادشاهی تکیه میزنم، گرد پایی میشینم. ز هر جای کوته کنم دست دیو، که من بود خواهم جهان را خدیو. این دست کسی رو کوتاه کردن کنایه از در حقیقت ناکام و ناتوان گذاشتن کسی در انجام کاری هست. هنوز هم از این لفظ استفاده میکنیم. یعنی وقتی میخوایم بگیم نمیذارم فلانی فلان کارو بکنه، میگیم دستشو کوتاه میکنیم از این کار. خدیو هم که یعنی بزرگ و پادشاه. میگه ز هر جای کوتاه کنم دست دیو، یعنی این دیوها رو من در همه جا مثل پدرم که دیو رو شکست داد، من همین دیوها رو در همه جا ناتوان خواهم کرد و ناکام میکنم، چرا که من پادشاه سراسر جهان خواهم بود. در بیت 7 و 8 میگه هر آن چیز که در جهان سودمند، کنم آشکارا گشایم ز بند. بند اینجا یعنی حبس، زندان، قفل، کلید. میگه هر چیز سودمندی رو که در جهان هست میرم پیداش میکنم. هر آن چیز که در جهان سودمند، کنم آشکارا، یعنی پنهان بوده تا الان دیگه، من میرم پیداش میکنم و از بند رمز و راز و پوشیدگی در میارمش. یعنی همه چیزهای سودمند رو پیدا میکنم و برای مردم آشکار میکنم. مثل پدرش هوشنگ که آتش رو کشف کرد و پس از اون به وسیله آتش آهن رو شروع کرد، آهنگری رو تبدیل به پیشه کرد و شغل مردم کرد و ازش ابزار ساخت. میگه من هر چیز این گونه‌ای که بتونم پیدا میکنم، چیزی که به کمک مردم بیاد. پس از پشت میش و بره پشم و موی، برید و به رشتن نهادند روی. اونجا نشون میده که ریسیدن و تابیدن پشم و ابریشم و پنبه در دوران طهمورث تبدیل به پیشه شده، بافندگی اصولا. پس از این اتفاقات، پس از این سخنان، پشم و موی میش و بره رو چید و برید و به رشتن نهادند روی و مردم مشغول تافتن و بافتن این پشم ها شدند، مشغول بافندگی شدند. در بیت 9 و 10 میگه به کوشش از او کرد پوشش به جایی، به گستردنی بود همو رهنمای. کوشش یعنی تلاش و تقلا و این به جایی کردن هم یعنی ایجاد کردن. گستردنی هم به معنای فرش و قالی هست. هنوز هم در بخش‌های از خراسان به فرش گستردنی گفته میشه. جالبه. در بیت قبلی داشت میگفت پشم
میش و بره و گوسفند رو جدا کرد و به مردم تافتن و بافتن رو یاد داد، ریسندگی رو عملا یاد داد. و در این بیت میگه به کوشش از او کرد پوشش به جای. از همین فن بافتن و در حقیقت ریسیدن مردم رو با تلاش خودش ترغیب کرد به تولید لباس. به کوشش از او کرد پوشش به جای. با این ریسیدن، با فن ریسندگی لباس درست کرد، جامه درست کرد، به گستردنی بود همون راهنمایی. و در بافتن فرش هم در حقیقت طهمورث راهنمای مردم شد به همین وسیله. ز پویندگان هرچه بود نیک رو، خورش کردشان سبزه و کاه و جو. نیک رو به معنای در حقیقت حیوانی هست که خوب سواری میده، نیک رو هست، رونده نیکی هست. صفت چارپایی بوده که نرم سواری میداده قاعدتا. خورش هم اینجا یعنی غذا خوردنی، غذا. میگه ز پویندگان هرچه بود نیک رو، یعنی رفت چرخید پیدا کرد و پویندگان و چهارپایانی که نیکرو بودن و خوب سواری میدادن رو پیدا کرد و برای خوراک همشون سبزه و کاه و جو فراهم کرد و سبزه و کاه و جو رو عملا کرد خوراک این نیک روندگان. رمنده ددان را همه بنگرید، سیه گوش و یوز از میان برگزید. رمنده یعنی رم کننده، گریزنده. ددان هم که جمع دد هست، بارها راجع به صحبت کردم. دد و دام، دد حیوان غیر اهلی یعنی حیوان در حقیقت درنده و وحشی هست، دام حیوان اهلی، بنابراین ددان یعنی جانوران درنده. اینجا نگریستن به معنای وارسی کردن و جستجو کردن و بررسی کردن هست، یه مقدار دقیق تر از نگاه کردن خالی صرفا. سیه گوش و یوز که اینجا بیانش کرده، سیه گوش یک جونور درنده بوده، از جنس یوز پلنگ ها بوده ولی یه مقداری کوچیک‌تر، که قاعدتاً پادشاهان و سلاطین به وسیله اون شکار میکردن، یعنی اون رو اهلی میکردن، تحت اختیار میگرفتن، تسلط بهش پیدا میکردن و او رو میفرستادن که برای پادشاه شکار بکنه. یوز هم که خب مشخصه چیه. رمندهددان را همه بنگرید، یعنی همه جونوران دونده و گریزنده رو بررسی کرد، وارسی کرد. از بین اونها سیه گوش و یوز رو برای شکار انتخاب کرد که اینا رو اهلی بکنه و بفرستدشون شکار. به چاره بیاوردش از دشت و کوه، به بند آمدندان که بود زان گروه. به بند اومدن یعنی گرفتار شدن و به دام افتادن. به تنگ اومدن هم کنایه از عاجز و ناتوان شدن هست اگر هم وزن اینجایی خوندیدش. میگه با تدبیر وقتی این سیه گوش و یوز رو انتخاب کرد از بین درندگان، با تدبیر این گروه از جانوران درنده رو، گریزنده رو، یعنی همین سیه گوش و یوز رو به بند کشید، در دام انداخت، اسیر کرد و از دشت و کوه آوردشون توی شهر برای اینکه آموزششون بده برای در حقیقت شکار. ز مرغان همان را که بود نیک ساز، چو باز و چو شاهین گردن فراز، بیاورد و باموختنشان گرفت، جهانی از او ماندن در شگفت. جالبه. مرغان اینجا جمع مرغ یعنی پرندگان هست. مرغ به معنی چیزی که ما امروز مرغ میبینیم نیست، مرغ به پرندگان میگفت. نیکساز هم یعنی سازگار، یعنی نه اینکه خوش آواز منظورش نیست. نیکساز یعنی با طبع و مزاج مردم سازگار بوده، یادگیر بوده، میشد دست آموزش کرد قاعدتا. شاهین هم که خب میدونید یک پرنده شکاریه که صفت این شاهین هم به نظر میرسه از واژه شاه گرفته شده، چون در بین مرغان و پرندگان یک توانایی و تقدس ویژه‌ای داشت، به همین دلیل بهش شاه مرغان میگفتن و این برداشت رو میشه کرد که شاهین یعنی پادشاه پرندگان و مرغان. گردن فراز هم که یعنی سرکش و سرافراز و سربلند. بلند پرواز هم معنی میده چون شاهین بلند پرواز بود. میگه از میان پرندگان که در گروهی بودن که میتونستن دستاموز باشن و یادگیر باشن، باز و شاهین بلند پرواز رو گرفت و اسیر کرد برای اینکه دستاموزشون کنه. بیاورد و باموختنشان گرفت، جهانی از اون مانده اندر شگفت. اندر شگفت ماندن هم یعنی متحیر شدن دیگه، شگفت زده شدن. میگه اینها رو هم برای شکار تحت اختیار گرفت و در دام آورد، اینا رو دستاموز کرد و جهانی از این کار او در شگفت مونده بودن که او چه توانایی داره در این رابطه. سیه گوش و یوز پلنگ رو
گرفته بود که برای شکار بکنن در زمین و باز و شاهین رو هم از هوا تونسته بود دست‌آموز بکنه برای انجام این کار. در بیت 15 و 16 باید بپردازیم به یک واژه و یک حیوان خیلی مهم، یعنی خروس، که عرض میکنم چرا. میگه چو این کرده شد ماکیان و خروس، کجا برخروشد گه زخم کوس، بیاورد و یک سر به مردم کشید، نهفته همه سودمندی گزید. ماکیان یعنی مرغ خونگی که در زبان پهلوی ساسانی مادگ هم گفته میشد، یعنی ماده، مؤنث. این واژه مادیان که به اسب مؤنث هم گفته میشه از همینجا اومد. و خروس که عرض کردم مهم هست، این واژه خروس در پهلوی اشکانی خروستن هم بیان شده به معنای دعا کردن، نیایش کردن و صدا زدن. و از چه جهت مهم هست؟ خروس در حقیقت آیین مهری، آیین میترائیسم و آیین زرتشتی یک جایگاه ویژه داره و در مراسم دینی معمولا در آیین میترائیسم خروس پیشکش میترا میشد، قربانی میشد برای میترا. در همین اواخر هم در روز مهرگان میان زرتشتیان ایران رسم بوده و هنوز هم هست که خروس قربانی میکنن. نقش خروس در دین زرتشتی هم شایان توجه، از اون جهت که از جمله پرندگان اهورامزدا بوده، خوشیوم بوده، به ویژه خروسی که پر سپید می داشت چون بر ضد تاریکی و دیو بود. یعنی با بانگ و با آواز خروس مزداپرستان موظف بودن بلند شن از خواب و به نیایش بپردازن. به همینجا این ادامه پیدا کرده. مراسم غسل تعمید هم در گذشته اصول اساسیش این بوده که حتما تو خروسخون صبح انجام بشه، از این جهت که خروس یک پرنده مقدس بوده و در سپید دم که شروع به خوانش میکرده، از اونجایی که در حقیقت دیوران بوده، دیو ظلمت و تاریکی رو میرونده و خورشید بلند میشده و او مردم رو صدا میکرده و بیدار میکرده، دعوتشون میکرده که از خواب بلند شن، عبادت بکنن و کشت و کار بکنن. خروس در اوستا پرودرش هم نامیده میشه که به معنی پیش بیننده هست، پیش بینی کننده، از این جهت که قبل از طلوع آفتاب میتونه فروغ روز رو پیش بینی بکنه و اندکی قبلش شروع به خوندن بکنه. گه یعنی گاه و زمان، زخم زدن یعنی کوبیدن و نواختن ساز، کوس هم که یعنی طبل بزرگ، دهل. در گذشته برای نشون دادن ساعت خواب و بیداری و کار و اینها در نوبت‌های سگانه و پنجگانه سر دروازه‌های شهر طبل می‌کوبیدن که اینم برای خودش جذابه. گه زخم کوس یعنی سحرگاه، همون هنگامی که آفتاب قرار بیرون بیاد، خروس میخونه و در دروازه‌های شهر هم به طبل میکوبن برای اینکه مردم بدونن دیگه باید بلند شن و به کار زندگی برسن. بنابراین چون این کرده شد، یعنی باز و در حقیقت شاهین رو اسیر کرد برای شکار، یوز و سیه‌گوش رو اسیر کرد برای شکار، چون اینها انجام شد، پس از اینها طهمورث مرغ و خروس رو که هنگام کوفتن طبل، هنگام کوبیدن طبل در صبحگاهان شروع می‌کردن به آواز خوندن، بیاورد و یک سر به مردم کشید، نهفته همه سودمندی گزید. به مردم کشیدن یعنی سوی مردم بردن. این کنایه از اهلی کردنه، یعنی خروس رو اهلی کرد، سپردش دست مردم. او همه اونا رو آورد، اهلی کرد و همه فواید پوشیده و سودمندی‌های ناپیداشون رو عیان کرد که مردم ازشون بهره ببرن. در بیت 17 و 18 ادامه میده، میگه بفرمودشان تا نوازند گرم، نخوانندشان جز به آوای نرم. یعنی با مردم صحبت کرد در رابطه با اینکه این مرغ و خروس ها رو که اهلی کردیم، الان میتونیدشون اهلی بکنید و از فوایدشون استفاده بکنید، رو با مهربانی باشون رفتار بکنید و بپرورونید و با اونها بجز با لحن و آوای نرم سخن نگید، یعنی بهشون خشم نورزید. چنین گفت که این را نیایش کنید، جهان آفرین را ستایش کنید. به مردم گفت که این خروس شایسته ستایش هست و زمانی که سر صبح خروس خون براتون شروع میکنه به آواز خوندن، بلند شید و یزدان رو سپاس بگید، یزدان رو در حقیقت پرستش بکنید. در بیت 19 و 20 ادامه میده، میگه که او دادمان بر دده دستگاه، ستایش مرو را که بنمود را. داشت در بیت قبلی میگفت صبح به صبح که خروس خون هست و بانگ خروس رو میشنوید، بلند شید و
یزدان و ایزد رو ستایش بکنید. چرا؟ که او دادمان بر دده دستگاه. دده یعنی همون جونور وحشی دد، و دستگاه دادن و دستگاه پیدا کردن کنایه از قدرت و توانایی پیدا کردن، چیرگی و تسلط پیدا کردن. میگه صبح به صبح بلند شید و این ایزد رو با بانگ اون خروس وقتی میشنوید از خواب بیدار میشید ستایش بکنید. چرا؟ چون همین ایزد به ما برتری داد و تسلط داد نسبت به جانوران درنده. ما رو در صدر زنجیره غذایی قرار داد. به واسطه همین ایزد هست. بنابراین او شایسته ستایش هست برای اینکه راه و روش پیروزی بر جانوران درنده رو به ما یاد داد. ما تونستیم بهشون چیره بشیم و تسلط پیدا بکنیم. از بیت 20 به بعد میپردازه به یکی از وزرای معروف طهمورث. میگه مرو را یکی پاک دستور بود که رایش ذکردار بد دور بود. بارها عرض کردم پاک دستور در حقیقت به معنای وزیر پاک دامن و درستکار هست. دستور به معنای وزیر هست. بنابراین پاک دستور یعنی یک وزیر درستکار که دستور پاک همیشه صادر میکرد. میگه طهمورث یه وزیری داشت، درستکار بود، راستی پیشه کرده بود عملا و راه و رسم او از شیوه بد و ناهنجار به دور بود. اندیشش از در حقیقت نادرستی به دور بود. در بیت 21 و 22 میگه خونیده به هر جای شهراسپ نام، نزد جز به نیکی به هر جای گام. خونیده درسته، خنیده هم درسته، به معنای مشهور و بلند آوازه و نامدار هست. شهراسپ که نام این وزیر نیک صفت طهمورث بوده به معنای دارنده اسب درخشان هست، یعنی کسی که سوار بر آفتاب می شده. آفتاب اسب او بوده که این کنایه از صفت نیک و درخشان او هم هست دیگه قاعدتا. میگه این نام مشهور شهراسپ، این آوازه نیک شهراسپ همه جا در هر کوی و برزنی بلند بود و او بجز در راه خوبی و نیکوکاری قدم از قدم بر نمی داشته. وزیر بسیار نیک صفتی بوده. همه روزه بسته ز خوردن دو لب، به پیش جهاندار بر پای شب. خیلی جذابه. اشاره میکنه به موضوعی که در متون اوستایی و پهلوی هم بهش اشاره شده، به این موضوع که آیین روزه‌داری برمیگرده به دوران طهمورث. از چه جهت؟ از این جهت که در دوران طهمورث یک قحطی پیش میاد و شاه طهمورث به همراه وزیرانش با مشورت با وزیرانش که یکی از اونها هم شهراسپ بوده به این نتیجه میرسه که در حقیقت دستور بده مردمان مرفه در طول روز فقط یک وعده حق دارن غذا بخورن و باقی وعده های غذایشون رو باید ببرن و بدن به فقرا. قاعدتاً یعنی روزه‌داریشون هم به یک روش جذاب بوده. مثل امروز نبوده که اگر کسی توان مالی کمتری داره مجبور به کم خوردن بشه. میرفت و به مرفهین میگفت شما تا الان خوردید، یک وعده در روز حق دارید غذا بخورید. باقی وعده هاتون رو باید تقدیم به فقرا بکنید و یک بالانسی بین جامعه ایجاد می‌کردین. میگه شهراسپ همه روزه بسته ز خوردن دو لب. روزها از خوردن خودداری میکرد، روزه میگرفت و شبها هم در پیشگاه ایزد، در پیشگاه یزدان میایستاد و نیایش میکرد. چنان بر دل هر کسی بود دوست، نماز شب و روزه آیین اوست. سرمایه بود اختر شاه را، در بند بود جان بدخواه را. این آیین یعنی روش، عادت و شیوه. این نماز هم که اینجا بیان شده نماز امروزی نیست، نماز به معنای نیایش کردن بوده. میگه به خاطر درستکاریش، به خاطر پارساییش، به خاطر این خوی نیک و صفت نیکی که داشت بین مردم بسیار محبوب بود. چنان بر دل هر کسی بود دوست. در دل همه عزیز و محبوب بود، همه از صمیم قلب دوستش داشتند و نماز شب و روزه آیین اوست. نیایش شبانگاه و روزه گرفتن در روز هم رسم و آیینی بود که از همین شهراسپ و طهمورث به جا مونده. سرمایه بود اختر شاه را، در بند بود جان بدخواه را. بند اینجا یعنی زندان، اسیری و گرفتاری. اختر هم که یعنی ستاره، بخت و طالع پادشاه رو داره میگه. بدخواه هم که یعنی دشمن، بداندیش، هر کی که بد میخواد برای آدم. میگه سرمایه بود اختر شاه را، یعنی او پایه و اساس بختیاری و طالع روشن پادشاه بود. در برابر جان و روان بداندیشان مثل یک در باز شده به سمت زندان بود. یعنی بداندیشان میترسیدن از شهراسپ و تمام این
دشمنان و بداندیشان پادشاه رو در بند میکرد، در زندان میکرد و اونها رو از خیال و اندیشه بدکاری باز میداشت و ناکام میکرد. این بود 24 بیت ابتدایی بخش پادشاهی طهمورث که امیدوارم لذت برده باشید. 24 بیت انتهاییش رو هم در اپیزود بعدی تقدیمتون میکنم. بنابراین برای اینکه اپیزود بعدی رو از دست ندید، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید. شبکه‌های اجتماعیمون رو اصلاً از یاد نبرید، لینکش در دیسکریپشن، لینک همشون هست اگر میخواید بهشون بپیوندید. و این کنار هم بچه‌ها براتون آدرسش رو قرار میدن. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پویتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل استفاده بفرمایید. همیاریتون رو به دست ما برسونید، بسیار مهم است و ما رو بسیار در این مسیر کمک میکنه. امیدوارم در پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.